این هفته تازه های اپل و گوگل، یوتیوب و نبرد با اطلاعات نادرست و ربات تراکتوری. خوش اومدید به کلیک. من نیما اکبرپور هستم. هر سال این موقع که میشه قولهای فناوری از سخت افزارهای جدیدشون رو نمایی میکنن، یعنی تمام تلاششون رو میکنن تا پیش از رسیدن به کریسمس محصولات پرزرق و برق جدیدشون رو به دیگران معرفی و عرضه کنن. چند وقت پیش رویداد رونمایی محصولات آمازون بود که در طی اون از بلندگوی اکو جدیدش رونمایی کرد که شکل کره پیدا کرده بود و یک دوربین ایمنی خونگی درست کرده بود که پروازم میکنه، هرچند آدمو یه مقدار میترسونه. یکی دو هفته پیشم نوبت گوگل بود، البته برنامهشون آنلاین بود. بریم ببینیم چی اعلام کردن. اولین محصول تلویزیون گوگله، تا حد زیادی شبیه اپل تیوی و آمازون فایره. خودش چیزای توصیه میکنه و هزار جور انتخاب به آدم میده، به جز اینکه کرومکست جدیدم بود که در واقع کنترل صدا از راه دور داره، دقیقاً مثل اپل تی وی و تلویزیون آمازون فایر. این محصول رو میدونستیم که عرضه میشه چون یکی از فروشگاه‌های آمریکایی به طور اشتباه فروشش رو زودتر شروع کرده بود. و اما بریم سراغ بلندگوهای هوشمند. جدیدترینش نست اودیو که برای کسانی که دوست دارن روی بلندگوهای هوشمندشون موسیقی گوش بدن طراحی شده. و برای اینکه صداش بهتر بشه بلندگوی توییتری توش تعبیه شده که به کمک هوش مصنوعی فرکانس‌های مختلف تولید می‌کنه. اما بریم سراغ گوشی‌ها. توی این برنامه برای اولین بار گوشی پیکسل جدید رو دیدیم. همین چند ماه پیش پیکسل 4A رو دادن بیرون، نسخه ارزونتر پیکسل 4. توی رونمای اخیر پیکسل 4A 5G رو عرضه کردن، نسخه 5G همون گوشی رو. و این هم گوشی پیکسل 5 که گوشی معروفشونه. هم بدون سیم شارژ میشه، هم بدون سیم شارژ میکنه. یعنی میتونید هدفونتون رو با خود گوشی شارژ کنید. نکته جالب پیکسل 5 اینه که خیلی از ویژگی‌های اصلی پیکسل 4 رو از روش حذف کردن. مثلا قفل دوربین دیگه با چهره باز نمیشه، به جاش یک حسگر اثر انگشت گذاشتن. رادار سولای رو هم برداشتند. کارش قرار بود این باشه که گوشی رو بدونی که بهش دست بزنی کنترل کنی. اما در عمل تنها کاری که میکرد این بود که دستتو بالای گوشی تکون بدی تا بدونی که بهش دست بزنی بره آهنگ بعدی رو پخش کنه. به هر حال هرچی که بود برش داشتن. در نتیجه قیمت پیکسل 5 ارزونتر از مدل‌های قبلی شده که البته در شرایط فعلی اقتصاد جهانی اتفاق خوبیه. اما یکی از ویژگی‌های نرم افزاری جالبش اینه که الان عکس مدل پورتره با پس‌زمینه تار رو توی حالت شب و با نور کم هم میگیره که خیلی باحاله. اگه بخواید نور عکس رو هم میتونید به طور مصنوعی زیاد کنید. کافیه روی حالت پورتره انگشتتون رو دورش بکشید که اینم خیلی باحاله. دیگه همین دیگه. تجربه من نشون میده وقتی که برنامه‌ای اینچنینی رو از قبل ضبط کرده باشیم، قرار نیست کسی بیاد روی سن و دونه دونه محصولات رو معرفی کنه، برنامه سریعتر تموم میشه. فکر کنم یکی از کم سر و صدا ترین رونمایی‌ها از یک محصول مهم بود. گوگل معمولاً دوربینای پیکسلش خیلی خوبند. هر سالم یه نوآوری جدید توی دوربینای پیکسل به کار میبره. خیلی کنجکاوم بدونم امسال چه کار کردن. بعد از آمازون و گوگل نوبت اپل بود که با یک ماه تأخیر از گوشی جدیدش رونمایی کرد. قبل از معرفی گوشی، اپل یک بلندگوی هوشمند تازه رو نشون داد به اسم هوم پاد مینی، خواهر کوچیکه نسخه اولیه هوم پاد که سال 2018 معرفی کرده بود. توی این مدت البته آمازون و گوگل چندین مدل مختلف از بلندگوهای هوشمندشون رو عرضه کردند. ولی راستش رو بخواید این هوم پاد مینی یه مقدار شبیه این آمازون اکو جدیدم هست. کرویه و امکان تازش اینه که میشه به عنوان پیامگیر داخلی بین هوم پاد ها یا محصولات دیگه اپل ازش استفاده کرد، شبیه کاری که با آمازون اکو هم میشه کرد. We're late. Let's go. Hey Siri, reply. حالا بریم سراغ آیفون. امسال نوبت آیفون 12 یا همون 12 که اپل میگه طراحی جدیدی داره، ولی راستش رو بخواید خیلی شبیه آیفون 4ه. این اولین آیفون 5Gه که البته یک سال بعد از سامسونگ و گوگل و بقیه که این سیستم رو روی گوشی‌های پرچم‌دارشون تبیه کردند به بازار اومده.
پوشش 5G محدوده و این روزا کمتر کسی این ور اون ور میره که بخواد از این امکان استفاده کنه. هرچند میشه گفت که این یک جور سرمایه گذاری برای آینده است. به هر حال بعید میدونم که کسی از این امکان 5G حداکثر استفاده رو بتونه ببره. امکان جالبش اینه که گوشی فقط وقتی لازمه میره روی گزینه 5G، مثلا موقعی که دارید فیلم استریم میکنید یا تماس ویدیویی دارید. هدف اینه که در مصرف باتری صرفه‌جویی کنه، چون مصرف انرژی 5G خیلی بالاست. نمایشگر آیفون رو هم خیلی محکم‌تر کردن. اسمش رو گذاشتن حفاظ سرامیکی یا سرامیک شیلد، که ادعا میکنه اگه گوشی بیفته وقت سالم موندن نمایشگر 4 برابر بیشتره، که به درد کسانی میخوره که گوشی خیلی از دستشون میفته. اما شاید مهمترین مشخصش این باشه که این اولین گوشی هوشمندی که تراشه 5 نانومتری توش استفاده شده. معنیش اینه که توی پردازشگرش میلیاردها ترانزیستور جا دادن تا بتونه از پس پردازش‌های پیچیده و سنگین بر بیاد و از نظر مصرف انرژی هم مقرون به صرفه تر باشه. اپل میگه که به لطف این پردازنده میشه با آیفون 12 ویدیوهای 4K رو تدوین کرد و موقع بازی‌های ویدیویی تجربه‌ای مثل بازی روی کنسول گیم داشت. از جمله گوشی‌های دیگه‌ای که معرفی شده آیفون 12 مینیه که همه مشخصات همین گوشی که گفتیم رو داره، اما ابعادش کوچیک‌تره. مثل قبل 2 مدل پرو معرفی شد که این بار اسکنر لایدار هم به دوربینشون اضافه شده. تا الان از لایدار معمولا توی خودروهای خودران استفاده میشد، ولی حالا قراره به دوربین آیفون کمک کنه عمق تصویر رو بهتر درک کنه، سریعتر فوکوس کنه و همینطور تجربه واقعیت افزوده جالب تری رو فراهم کنه. خیلی انتظار داشتن که در مدل جدید درگاه لایتنینگ USB-C بشه، که دیگه تو اغلب دستگاه‌ها داره به یک استاندارد تبدیل میشه. آیپد پرو و مکبوک پرو و کلی گوشی اندرویدی الان با شارژر USB-C کار میکنن و اینجوری میشد برای همشون از یک شارژر استفاده کرد، ولی خب امسال این کارو نکردند. خلاصه اتفاق خیلی خاص نیفتاد، هرچند تراشه 5 نانومتری و اضافه کردن 5G میتونه امیدوارمون کنه که شاید تجربه متفاوتی داشته باشیم. به هر حال باید صبر کرد و دید این امکانات تازه چقدر باحالند و چقدر عملا کاربردی خواهند بود. این چند وقت زیاد شنیدیم که چطور پخش اطلاعات نادرست باعث شده که به اعتماد مردم نسبت به اخبار لطمه وارد بشه. همیشه صحبت از فیسبوک بود، اما به نظر میاد که یوتیوب هم در پخش و نشر اطلاعات غلط نقش پررنگی داشته. این چند وقت به خاطر انتخابات ریاست جمهوری آمریکا موضوع دوباره داغ شده. ما هم به خاطر همین مسئله دوباره موضوع رو بررسی کردیم. الگوریتم یوتیوب بسیار هوشمنده، یعنی به اندازه کافی هوشمنده که برای شرکتش کلی پول در بیاره. هرچی بیشتر به یه ویدیو نگاه کنن و بیشتر نظر بذارن و لایکش کنن، بیشتر پول نصیب یوتیوب میشه. به همین سادگی. مشکل اینجاست که کسی فکر نمیکرد این ایده ساده ممکنه به کجاها بکشه. ویدیوهای گروههای افراطی میاد بالا و دیده میشه و روی دیدگاه کاربرها اثر میذاره. کرونا هم این روند رو به سطح تازه‌ای رسونده. اطلاعات غلط در مورد ویروس اغلب به مراتب بیشتر از محتوای منابع قابل اعتماد دیده میشند. طی ماهایی که از شیوع کرونا گذشته، یوتیوب پر از ویدیوهایی به سبک مستند شده که توش آدمهای دانشمند نما تئوری توته به خورد مردم میدند. این مستند درباره همه‌گیری میلیونها بازدید داشت. یوتیوب و فیسبوک و توییتر سعی کردند حذفش کنند، ولی کاربرها دوباره آپلودش میکردند. اخیراً بعضیا در لندن برای اینکه تئوری‌های توطئه پرطرفدار اینترنتی رو ترویج کنند، حتی تظاهرات کردند. یه آقایی که مادرش می‌خواست توی تظاهرات شرکت کنه با ما تماس گرفت. ترجیح داد اسمش رو نگیم. کیوآنون یه تئوری توطئه است که میگه رئیس جمهور ترامپ در واقع درگیر یک جنگ پنهان با پدوفیل‌های شیطان صفت در دولت، رسانه‌ها و دنیای تجارت. مامان 2 پوستر داشت. روی یکیش نوشته بود بیل گیتس رو به خاطر جنایت علیه بشریت دستگیر کنید. روی اون یکی هم هشتگ کیوانان بود. مراقب بچه ها باشید. اون اولین بار این نظریه های توطئه مربوط به کرونا رو روی یوتیوب دیده بود و بعد همونجا با کیوانان آشنا شد و افراطی شد. الان حتی به سختی میشه باهاش یک مکالمه عادی داشت. از انتخابات قبلی آمریکا، غول‌های رسانه‌های اجتماعی کمی به فکر افتادند. دارن تلاش می‌کنن یه جوری ایرادهای کارشون رو رفع کنن تا دولت براشون قانون‌های سختگیرانه وضع نکنه. فیسبوک یک هیئت نظارت رو انداخته.
توییتر برچسب‌های هشدار دهنده اضافه کرده و حالا یوتیوب هم میگه ابزار جدیدی برای مقابله با اطلاعات نادرست اضافه کرده. ساده بخوام بگم کار این ابزار اینه که وقتی کاربر روی یوتیوب دنبال یه موضوع خاص میگرده، اگه در اون زمینه راستی آزمایی صورت گرفته باشه که اینو سایت های دیگه انجام میدن و چیزی در مورد اون موضوع خاص وجود داشته باشه، نتایجش درست بالای جستجو ظاهر میشه و لینک میده به راستی آزمایی تا معلوم بشه آیا موضوع درسته یا غلط. اغلب سایت هایی که راستی آزمایی میکنن یه جور روش نمره دهی هم دارن که اون هم نشون داده میشه. این یکی از ابزارهایی که یوتیوب میگه برای کاهش اطلاعات غلط روی سایت به کار گرفته، اما به نظر میرسه هیچ یک از این تدابیر حسابی کاربردی نیستند و نمیتونن مواجهه کاربرها با اطلاعات گمراه کننده رو کم کنند. مشکل اطلاعات غلط روی سایتی مثل سایت ما که یه بستر آزاده اینه که ماهیت اطلاعات در رابطه با کرونا مدام عوض میشه. البته این رو هم بگم که از نظر ما ارزشمنده که این بستر آزاده و عقاید گوناگونی روش هست. معلوم نیست مدل دروغ پراکنی جدیدی که ظاهر میشه چیه. یه موقع تئوری توطئه بود که تقصیر 5G. کی فکر میکرد این دوتا موضوع کاملا بی ربط در دنیای علم و فناوری رو به هم ربط بدن؟ خب دادن و در نتیجه در دوران کرونا ما باید به سرعت راهکارمون رو عوض میکردیم. اگه محتوایی باشه که آشکارا اصول و قواعد ما رو نقض نکنه، صرفا جزو لینک هایی که به کاربر پیشنهاد میشه نمیاریمش. این در مواردیه که محتوا لب مرزه. همونطور که گفتم اطلاعات غلط میتونه یه مقدار مبهم باشه، ولی حتی در این مورد هم که قطعی نیست سعی میکنیم کمتر دیده بشه. یوتیوب میگه میلیون ها ویدیو رو که اطلاعات غلط به مردم میدادند از روی سایتش حذف کرده، در بسیاری از موارد پیش از اون که حتی یک نفر اونا رو دیده باشه. اما در مورد کرونا به طور مشخص نمونه ویدیوهایی که ادعاهای نادرست میکنند یا تئوری توطئه ارائه میدن زیادند، به خصوص به زبانهای غیر انگلیسی، و این ویدیوها ماها آنلاین میمونند و صدها هزار بار دیده میشن. بنیاد موزیلا که مرورگر موزیلا رو میسازه هم تصمیم گرفته آستین ها رو بالا بزنه. اخیراً یک افزونه برای کروم و فایرفاکس عرضه کرده به اسم Regrets Reporter. اگر محتوایی پیشنهاد شد که کاربر اون رو نامناسب دید، میتونه گزارشش بده. متولیان موزیلا میگن با این افزونه در حقیقت تفحص در ویدیوهای پیشنهادی یوتیوب محول میشه به تعداد زیادی کاربر. امید اینه که با این شیوه یوتیوب ناچار بشه الگوریتم و طرز کارش رو شفافتر کنه. I think that YouTube's algorithm is really one of the most به نظرم الگوریتم یوتیوب یکی از ناشفافترین الگوریتم ها بین بسترهای موجوده. بنابراین هنوز خیلی جای کار داره. یوتیوب البته کلی عدد و رقم آورده که بگه سیاستاشون خیلی تغییر کرده و اینکه تعداد ویدیوهای بالقوه مسئله داری که پیشنهاد میده 70% کم شده. ولی مشکل اینه که هیچ جور نمیتونیم بفهمیم این حرف درسته یا نه. مگه با کمک گرفتن از مردم، مگه با کمک گرفتن از پژوهشگران و جامعه شناسان و کسانی که دانششون فراتر از اتاقهای جلسه سیلیکون ولیه، این آدما با هم بهتر میتونن مشکل بالا اومدن ویدیوهای گمراه کننده در بین ویدیوهای پیشنهادی یوتیوب رو حل کنن. این هفته دولت آمریکا با ثبت شکایتی علیه گوگل این غول فناوری رو به نقض قوانین رقابت در بازار در زمینه جستجوهای اینترنتی و تبلیغات آنلاین متهم کرد. فیسبوک اعلام کرده بیش از 2 میلیون آگهی رو به خاطر نقض قوانین تبلیغات انتخاباتی رد کرده و به کاربرانش در مورد اطلاعات غلط 150 میلیون پست هشدار داده. و بعد از 6 ماه خدمات استریمینگ ویدیویی کویبی تعطیل خواهد شد. این استارتاپ که برای راه اندازیش حدود 2 میلیارد دلار سرمایه جمع کرده بود، در جلب مخاطب و مشترک بسیار ناموفق بوده. این هفته همینطور ناسا اعلام کرد قرار نوکیا در کره ماه شبکه 4G نصب کنه. راه اندازی شبکه موبایل جزوی از برنامه درازمدت برای حضور انسان روی ماه تا سال 2030. سازندگان اپلیکیشن ردیابی کرونا در انگلستان و ولز به کاربران اطمینان دادند که هیچ داده‌ای رو با پلیس همرسان نمی‌کنند. پیشتر خبرهایی منتشر شده بود حاکی از این که اطلاعات کسانی که باید خودشون رو قرنطینه کنن بسته به مورد با پلیس به اشتراک گذاشته میشه.
و در آخر نظرتون در مورد لباسی که بسته به فصل تغییر شکل بده چیه؟ محققین دانشگاه ییل با ترکیب حسگرها و سیمهای منعطف پارچه‌ای درست کردن که با تغییر دما تغییر شکل میده. وقتی هوا سرده، سیمهای فلزی درون این بافت سفت و سخت میشن و با گرما سیمهای فلزی نرم میشن. از این بافت میشه در لباسهای امدادی، چتر نجات روباتیک یا چادرهایی که خودشون برپا میشن استفاده کرد. هر کشوری برای رعایت فاصله گذاری اجتماعی قانون متفاوتی وضع کرده. بنابراین روش‌های فناورانه متفاوتی رو در سراسر دنیا میشه دید تا به مردم کمک کنن این دستورالعمل‌ها رو رعایت کنن. چند تاشو با هم مرور می‌کنیم. اوکوکان یک راه حل با هوش مصنوعی پیشنهاد کرده و کسانی رو که به سوی فروشگاه میرن تشخیص میده و تعداد کسانی رو که داخل و خارج میشن میشموره. هر وقت ظرفیت تکمیل شد، درها قفل میشن و فقط وقتی دوباره جا توی فروشگاه باز شد، قفلشون باز میشه. البته احتمالاً فقط به درد فروشگاه‌های زنجیری بزرگ میخوره، چون قیمت تموم شدهش حدود 6000 پونده. ویدکان هم یک سامانه طراحی کرده که تشخیص میده شخصی که داره وارد یک فضا میشه ماسک زده یا نه. اگه زده باشه که میره تو، اگه نه یک هشدار روی نمایشگر میاد تا یادآوری کنه ماسکش رو بزنه و بعد بره تو. هوش مصنوعی رو با هزاران تصویر از آدمهایی که ماسک به صورت دارن آموزش دادند، ولی کماکان تازه کاره. اما این سامانه هم نسبتاً گرون در میاد. هزینهش با نصب میشه چیزی حدود 3000 پوند. نکته مثبت هر دو راه حل اینه که به اشکال دیگه هم میتونن مفید باشن. وقتی یه نفر از کارکنان به کسی که وارد مرکز خرید شده تذکر میده یا مؤدبانه ازش میخواد ماسک بزنه، به نظرم موضوع یه مقدار زیادی شخصی میشه. در بدترین حالت حتی ممکنه اون فرد برخورد زشتی بکنه. این سامانه رو که نصب کردیم کلی از این برخوردها کم شد. بنابراین قطعاً از نظر سلامت روانی چه برای کارکنان چه برای مشتری‌ها وضع خیلی بهتر از قبل شده. اما فضاهای خارجی چی؟ این یک کلاه ایمنیه که دما سنج داره. درست پشت چشمی یک قطعه واقعیت افزوده کار گذاشتن که یک لایه اضافی اطلاعات میندازه روی چیزایی که جلوی آدمه، از جمله دمای بدن آدمای دیگه. اگه دمای بدن کسی از یک حدی بالاتر باشه، ممکنه نشون دهنده کرونا باشه. این کلاه محصول کیسی ویربله. مشتری اصلیش پلیس چینه، ولی الان در بقیه کشورها هم در جایی که ازدحام جمعیت باشه استفاده میشه. همه این سامانه ها پیش از کرونا و برای کاربردهای دیگه ای طراحی شده بودند. ولی الان سازنده ها سریعاً یه تغییراتی در محصولشون میدن و به عنوان ابزاری برای کمک به مبارزه با شیوع کرونا ارزش میکنند. اما همه این محصول ها رو باید به طریق آزمایش کرد که معلوم بشه تغییر کاربریشون موفق بوده یا نه. اینجا در این آزمایشگاه با 3 سناریوی مختلف این کار رو انجام میدن. سناریوی اول خوش و بش توی آشپزخونه است. دو نفر به نفر سوم که کنار سینک ایستاده نزدیک میشن تا ببینن وقتی فاصله شون کمتر از 2 متر شد، ابزارها چقدر سریع هشدار میدن. سناریوی دوم راهروی اداره است. دو نفر چند بار با سرعت‌های مختلف توی راهرو از کنار هم رد میشن تا ببینن این ابزار وقتی تند از کنار هم رد شدن هم متوجه نزدیکی میشه یا نه. اسم سناریوی سوم نزدیک ولی نه خیلی نزدیکه. اینجا آزمایش میکنن تا ببینن دستگاه میفهمه دیواری بین دو نفره یا نه. اگه درست کار کنه، با اینکه دو نفر نزدیکند به خاطر دیوار نباید هشدار بده. این وسیله ها برای ارتباط برقرار کردن با هم از 3 جور موج رادیویی استفاده میکنن. یکیش همون بلوتوث معروف، یکی باند فوق سری که به اندازه بلوتوث معروف نیست ولی به مرور داره بیشتر میشه، از جمله در گوشی های هوشمند. و حالت سوم هم ترکیب این دوتا برای اینکه بردش بیشتر بشه. وسایلی که از بلوتوث استفاده میکردند وضعشون خراب بود، در هیچ آزمایشی موفق نشدند. بلوتوث وقتی چیزی جلوی وسیله رو گرفته باشه خیلی دقیق نیست، ولی باند فوق سری خیلی خوب عمل کرد. دقتش بین 5 تا 10 سانتی متره. ترکیب دوتا موج هم خوب بود، اما هر سه حالت سناریوی دیوار رو رد شدند که خوب نیست. یه جوی سر اینترنت چیزها را افتاده که الکی همه چیو میگن این قابلیت رو داره. بعد شما میبینی کلی وسیله هست که ادعا میکنه فلان کارو میکنه ولی در عمل نمیکنه. ارزیابی درست و دقیق ابزارها و راه حلها واجبه.
مزارع در استرالیا بسیار بزرگن. در نتیجه ربات برای اداره کردنشون خیلی میتونه مفید باشه. ما هم سری زدیم به یکی از این مزارع در کوینزلند تا با متولیان شرکتی که رباتاشونو دارن اونجا آزمایش میکنند گفتگویی داشته باشیم. ما یک استارتاپیم در حوزه فناوری که ربات‌های مستقل می‌سازیم. در این حال به شکل جدی کشاورزی هم می‌کنیم. الان گندم، جو، نخود فرنگی، ماش و ذرت خوشه‌ای می‌کاریم. دامداری هم داریم. ما در اصل کشاورزیم. می‌خواستیم شیوه کارمون رو تغییر بدیم. کارمون گسترده‌تر و سنگین‌تر شده بود و به نظرم با اون کیفیتی که دلمون می‌خواست نمی‌تونستیم کار کنیم. این شد که سوارم فارم رو راه انداختیم تا دستگاهامون رو سبک‌تر کنیم. مثلا سکوهای اسپریمون اول 7 تن بود. بعد که گسترش پیدا کردیم رسید به 27 تن. فرسایشی که حرکت این دستگاه ایجاد می‌کرد واقعاً زیاد بود. جوسی و اندرو بیت متوجه شدن که تراکتورهای معمولی خاک رو بیش از حد فشرده می کنند. از طرفی مقاومت علفهای هرز به سم زیاد شده بود. خلاصه تصمیم گرفتن دستگاه خودشون رو بسازن. این ربات 2 تن بیشتر نیست. یک موتور دیزل 75 اسبی داره. اسمش رو گذاشتن نوامبر. نسل 5 ربات هایی که ساختند. خودش می گرده علفهای هرز رو پیدا می کنه. نوامبر 13 تا دوربین مادون قرمز روی میله پشتیش داره. وقتی از روی علف‌های هرز رد میشه تشخیصشون میده و با یکی از 65 خروجی که داره روش سم میپاشه. چون دقتش بالاست همه علف‌های هرز جونسخت رو پیدا میکنه و مصرف سم مضر رو تا 98% میاره پایین. در نتیجه سرریز سم روی زمین هم به شدت کم میشه. جلوی خودرو دوربین نصب شده. 3 جور دوربین داریم که کارشون تشخیص مانعه. یعنی یه طرح از زمین جلوی خودرو در میارن و هر مانعی باشه میذارن بیرون اون طرح. بنابراین اگر یهو به چیز غیر منتظری بر بخوره میسته. تلاش ما اینه که هر چقدر میتونیم به ربات هامون اطلاعات بدیم. این در واقع یکی از تدابیر ایمنیه که در نظر گرفتیم. چون نرم افزار رو همینجا توی مزرعه مینویسیم کارمون خیلی جلو میفته. منظورم از نظر کاربرد عملی فناوریه. اگر توی شهر یا جای دیگه بودیم 3-4 هفته یه بار آزمایش می‌کردیم. یعنی همیشه بازخورد نرم افزار با تأخیر بهمون می‌رسید. چون زمین تمرین و آزمایش دم دستشونه میتونن سریع نمونه آزمایشی بسازند و نرم افزار رو در شرایط واقعی روی مزرعه آزمایش کنند. ما میتونیم یه ساعته یه برنامه بنویسیم بذاریم روی ربات. 1-2 ساعت بعد برنامه تو شرایط واقعی محک میخوره. این کار فرایند رو به مراتب سریع‌تر می‌کنه. هدفمون اینه که از آسایش ساختمون کولردار بیاریمشون بیرون سر زمین تا ببینن دستگاه توی محیط واقعی و در مواجهه با چیزایی که واقعاً جلوش قرار می‌گیره چیکار می‌کنه. به نظرم هر زمینی در هر صنعتی و در هر وضعیتی با بقیه فرق می‌کنه. ربات‌ها رو برای صنایع مختلف سفارشی می‌سازند. از مزرعه ماکادمیا یا فندق استرالیایی و کشت پنبه گرفته تا کوتاه کردن علف توی مراتع و حالا دارن با لیزر میرن سراغ باغ‌های میوه. فناوری که روی این سواره بینایی کامپیوتریه. تک تک درخت‌ها رو نگاه می‌کنه و میگه این یکی باید امروز هرس شه یا این یکی هرس لازم نداره. نتیجه کار اینه که هم کیفیت میوه‌ها بهتر میشه، هم درخت بیشتر بار میده و حتی ممکنه استفاده از مواد شیمیایی هم کمتر شه. هدف نهاییشون اینه که کلاً از مواد شیمیایی استفاده نکنن. میشه یکی رو کند، یکی رو برید یا با مایکروویو ترتیبش رو داد. تو این حوزه جای کار زیاده. آقا میخواد زمان رو متوقف کنه. ما هم زن و شوهریم، هم همکاریم. توی کشاورزی خیلی مرسومه. خیلی ها میگن چجوری با هم کار میکنین؟ میکنیم دیگه. توی کشاورزی خیلی زیاد پیش میاد. ما مثل بقیه. خب به پایان برنامه هفته کلیک رسیدیم. تکرار این برنامه رو در وبسایت ما ببینید به نشونی bbcpersian.com/click یا از طریق یوتیوب BBC فارسی تماشاش کنید. با ما در تماس باشید از راه توییتر با شناسی @persianclick. ممنون از همراهیتون. تا برنامه بعد، بدرود و خدا نگهدار.